حضرت ختمی مرتبت هجرت فرمودن. فرمود علی جان جای من بخواب. بعد فرمودن که بعد از من دست اهل بیت منو بگیر بیار. حالا این اهل بیت یکیشون فاطمه زهرا دختر پیغمبر، هنوز ازدواج نکردن. اینقدر به علی ابن ابی طالب جگرگوشه خودش رسول خدا اطمینان داره، بچه‌های منو بردار بیار. رسول خدا هجرت فرمودن. برای فاطمه زهرا ناقه‌ای تهیه کرد، محملی هودجی، که در داخل این محمل بنشینه بر روی این ناقه. خودش هم بر مرکبی سوار شد. یه دفعه مشرکین مکه شستشون خبردار شد، گفتن راستی دختر پیغمبر رو به اسارت بگیریم تا پیغمبر برگرده. مگه ما دنبال او نکردیم؟ او از دست ما فرار کرد. دخترش را به اسارت بگیریم. به تاخت آمدن دنبال این کاروان کوچک، غافل از این که سرسلسله این کاروان سالار این کاروان کوچک علیست. برای اولین بار یلان عرب آمدن گرگوار، دور این کاروان کوچک ضرب شست علی را چشیدن. امیرالمؤمنین اول از مرکب خودش پیاده شد، اومد مقابل ناقه حضرت زهرای اطهر. آنچنان شمشیر کشید پا رو به فرار گذاشتن، دیگه هم دنبال نکردن. بعد امیرالمؤمنین آرام آمد پای ناقه فاطمه زهرا، صدا زد یا بنت رسول الله، یا فاطمه شما که نترسیدی. فاطمه زهرا صدا زد یا علی، کسی که تو رو داشته باشه از هیچ چیز نمیترسه. میگن دیگه امیرالمؤمنین سوار بر مرکب نشد، ناقه فاطمه رو گرفت تا مدینه پیاده آمد. نزدیک خیمه رسول خدا شد که بیرون شهر منتظر علی بود. پیغمبر میگن از خیمه بیرون اومد، علی ابن ابی طالب ناقه فاطمه رو در تحویل رسول خدا داد. یا رسول الله امانتی تو برات آوردم. پیغمبر علی رو بغل گرفت، اینقدر گریه کرد، امانتی تو سالم. امان از اون وقتی که یک بار دیگه علی صدا زده یا رسول الله امانتی تو از من تحویل بگیر. هیچ توضیحی نداشت علی بده، نوشته کلام امیرالمؤمنین رو. اونجا یک جمله گفت، صدا زد یا رسول الله فاطمه خودش برای شما تعریف خواهد کرد.